جنایت تکان دهنده در زندان شهر کرد. 12 زندانی در یک آتش سوزی گسترده جان باختند. پشخیمان درهای زندان را بستند تا زندانیان جان بسپارند. موافقت فلسطین و اسرائیل با ابتکار مصر، آتش‌بس 3 روزه در غزه و مذاکرات در قاهره، استقبال آمریکا از توافق آتش‌بس. از دامل احمد رئیس هیئت فلسطینی در قاهره، پس از آتش‌بس در غزه مذاکرات غیر مستقیم میان 2 هیئت فلسطینی و اسرائیلی به منظور تثبیت آتش‌بس صورت می‌گیرد. دیوید کوهن معاون وزارت خزانه داری آمریکا بر این باور است که وضعیت اقتصاد ایران بر اثر تحریم‌ها همچنان وخیم است. مذاکرات و توافق موقت ژنو هم تأثیری در آن نداشته است. دیوید کوهن اخیراً به کمیته روابط خارجی کنگره آمریکا گزارش داد. سال گذشته وقتی ما طرح اقدام مشترک با رژیم ایران را اعلام کردیم، گفتیم انتظار نداریم کاهش محدود تحریم ها که در این طرح گنجانده شده اقتصاد ایران را به طور مادی بهبود بخشد. همینطور هم شد. عمق وخامت وضعیت اقتصاد ایران ناشی از تلاش های جمعی کنگره، دولت و شرکای بین المللی است. امروز در حالی که ما طرح اقدام مشترک با رژیم ایران را برای مدتی کوتاه تمدید کردیم، رژیم ایران کماکان در یک چاه عمیق اقتصادی باقی مانده است. تمرکز روی 3 شاخص در اقتصاد ایران مفید واقع می شود: ریال واحد پول ایران، درآمدهای کشور و ذخایر آن. با قضاوت بر اساس این 3 شاخص، اقتصاد ایران امروز از زمان شروع توافق مشترک در وضعیت بدتری است. دیوید کوهن نتیجه گیری کرد: در حال حاضر اقتصاد ایران در وضعیت عمیقاً وخیم است و 4 ماه کاهش محدود تحریم ها این وضعیت را تغییر نخواهد داد. در این حال ما ذره‌ای در تلاش خود برای اعمال تحریم ها کوتاه نخواهیم آمد. ما آماده اقدام علیه هر کسی در هر جایی هستیم که بخواهد تحریم رژیم ایران را نقض کند یا آن را دور بزند. نوار غزه در کانون توجه جامعه جهانی است. این سرزمین از زمین و هوا و دریا زیر آتش است. غزه پیش از آن نیز در آتش محاصره و فقر و گرسنگی می‌سوخت. جمعیت نوار غزه 1,700,000 نفر است. نوار غزه که 40 کیلومتر طول و 10 کیلومتر عرض دارد، در کنار دریای مدیترانه است و با مصر و اسرائیل هم مرز است. حدود 21% از مردم در فقر مطلق زندگی می کنند و درآمد آنها کمتر از 54 دلار در ماه است. نرخ بیکاری در نوار غزه حدود 40% است. نگرانی مهم در این زمینه نرخ بیکاری در میان جوانان است که طبق آخرین آمارها بیش از 50% است. جمعیت ساکن نوار غزه تا پایان این دهه میلادی به 2,130,000 نفر خواهد رسید. این باعث خواهد شد که تراکم جمعیت در این قلمرو که در حال حاضر یکی از بالاترین رقم‌ها در سطح جهان است، افزایش یابد. به طور متوسط در هر کیلومتر مربع از خاک غزه حدود 4500 نفر زندگی می‌کنند. سیستم آموزشی نوار غزه با مشکلات فراوانی روبروست. سازمان ملل متحد مدیریت اکثر مدارس این منطقه را به عهده دارد. طبق آمارهای رسمی توان گفت درصد باسوادان در نوار غزه بسیار بالا و در میان زنان حدود 93% و در میان مردان 98% است. جوانان بین سن 15 تا 29 سال حدود 53% جمعیت را تشکیل می دهند. با توجه به نرخ بالای بیکاری این وضعیت یک معضل بزرگ است. اگر اقتصاد منطقه رونق بگیرد نیروی کار فراوانی موجود است. در آبهای دریای مدیترانه و نزدیک به سواحل غزه یک حوزه گاز طبیعی وجود دارد و به گفته سازمان ملل متحد در صورت بهره برداری از این منابع گاز می توان تمام نیاز انرژی نوار غزه را تامین کرد و از محل فروش مازاد آن نیز بودجه طرحهای توسعه را تامین کرد. تا چندی پیش و قبل از محاصره غزه توسط اسرائیل این منطقه صنعت ماهیگیری پررونقی داشت. از سال 2012 تا 2013
عدم اطمینان به امنیت غذایی در نوار غزه از 44% به 57% افزایش یافته است. اما اکنون نوار غزه در آتش جنگی وحشیانه می سوزد. مرگ تدریجی ساکنان بر اثر محاصره به مرگ آنی بر اثر بمباران، موشکباران و توپباران تبدیل شده است. مردم غزه جامعه جهانی و وجدانهای انسانی را به کمک فرا می خوانند. آرون دیوید میلر مشاور 6 وزیر خارجه آمریکا در امور صلح فلسطین و اسرائیل میگوید آمریکا دست باز به اسرائیل میدهد که به هر کشداری دست بزند. این صادقانه نیست. بخشی از مصاحبه وی با CNN. جمعیت غزه از نظر سن و سال بسیار جوان است. بیش از 43% زیر 14 سال هستند. سن متوسط مردم غزه تقریباً 18 سال است. CNN دریافته است که آمریکا چندین نوع مهمات به ارتش اسرائیل می‌دهد. آرون دیوید میلر، معاون ریاست مرکز بین‌المللی، وودرو ویلسون، مشاور 6 وزیر خارجه آمریکا در امور صلح فلسطین و اسرائیل می‌گوید تا به حال تنها دو بار وقایع شبیه به وقایع فعلی غزه رخ داده است. وضعیت این بار بسیار وحشتناک است. درگیری 2008 و 2009 سه هفته طول کشید. در آن واقعه 300 فلسطینی کشته شدند و 13 اسرائیلی. اکثر کشته شدگان طرف فلسطینی شهروندان عادی بودند. تعدادی هم از حماس بودند. واقعه سال 2012 هم تنها یک هفته به طول انجامید و میزان تلفات هم به شدت کاهش یافته بود. آمریکا در این وقایع صادقانه عمل نمی کند. گاهی اوقات ما می توانیم یک معامله‌گر مؤثر باشیم، ولی ما رابطه بسیار شگفت‌انگیز و بسیار نزدیک با یکی از طرفین این دو تنش داریم. شما نگاه کنید، بیش از 200 کودک کشته شدند. آمریکا به طور مشخص وقتی که به موضوع امنیت اسرائیل برمی‌گردد، به اسرائیل فضای بسیار زیادی می‌دهد تا هر کاری خاص بکند. من به چنین کاری اعتقاد ندارم. حتی تحت این شرایط نباید این فضا را داد. حماس has seems to me maybe made a judgment that this is going to be their last and final مصطفی برقوسی نماینده پارلمان فلسطین در مصاحبه با CNN علل عقب نشینی زمینی اسرائیل از غزه در عین ادامه حملات هوایی و دریایی را توضیح داد. CNN: ما از نخست وزیر اسرائیل شنیدیم که اسرائیل می‌خواهد نیروهای زمینی خود را از غزه عقب بکشد. برداشت شما از این اقدام چیست؟ مصطفی برقوسی نماینده پارلمان فلسطین: این چیزی که اعلام شده سه معنی دارد. اول از همه اینکه اسرائیل دارد اعتراف می‌کند در مأموریت خود در غزه شکست خورده است. از نظر من آنها می‌خواستند غزه را دوباره اشغال کنند و این چیزی است که بسیاری از وزرای اسرائیل گفته بودند. همچنین می‌خواستند مقاومت در آنجا را هم در هم بشکنند، اما آنها از این بابت شکست خوردند. دوم اینکه اسرائیل حاضر نیست آتش بس برقرار شود و این برخلاف حرف‌های بسیاری است که در مطبوعات به خصوص مطبوعات آمریکایی زده می شود. الان هم اسرائیل است که حاضر نیست یک هیئت به قاهره اعزام کند تا در مورد آتش بس تمام عیار مذاکره کند. سوم، این اقدام بدین معنی است که اسرائیل می‌خواست به حملات بر روی غزه ادامه بدهد، یعنی به حملات هوایی و قتل عام در غزه. CNN: هیئت فلسطینی که به قاهره رفته و با مصری‌ها ملاقات می‌کند، می‌خواهد چه چیزی به دست آورد؟ چون این هیئت تمامی طرفین فلسطینی را نمایندگی می‌کند. مصطفی برقوسی: خب، اول از همه ما یک موضع متحد فلسطینی داریم و یک هیئت متحد فلسطینی داریم. این در مورد موضوع آتش بس و همچنین در مورد موضوع برداشتن محاصره غزه می باشد که دارد یک فاجعه وخیم انسانی به وجود می آورد. این هیئت بیانگر وحدت در درون جبهه فلسطین است. دوم، این احتمال وجود دارد که این هیئت موضع فلسطینیان را با مصر متحد کند. But Israel was allowed to continue attacking. And in my opinion...
موضوع تعداد زنان در کمیسیون اروپا بحث‌های زیادی را برانگیخته است. برخی میگویند معرفی تنها دو زن برای احراز پست کمیسرهای اروپا تبعیضی جدی در مورد زنان است. پارلمان اروپا نسبت به این موضوع هشدار می‌دهد. در ابتدا قرار بود نیمی از کمیسرهای کمیسیون جدید اتحادیه اروپا، یعنی 14 تن آنها، زن باشند، اما تا کنون تنها دو زن نامزد احراز این مقام شدند. این برخلاف وعده های ژان کلود یونکر، رئیس جدید کمیسیون اروپا است. از 28 کمیسر کمیسیون قبلی، یعنی کمیسیون خوزه مانوئل باروسو، 8 نفر زن بودند. در کمیسیون آتی، با وجود تقاضای یونکر از کشورهای عضو، تعداد زنان از این هم کمتر است. در حال حاضر، سیسیلیا مالتشروم، کمیسر اهل سوئد، ویرا یوروا، وزیر کنونی توسعه محلی از جمهوری چک و احتمالاً کریستینا گئوروگیوا از بلغارستان تنها زنانی هستند که کابینه ژان کلود یونکر را تشکیل می‌دهند. سخنگوی کمیسیون اروپا می‌گوید ژان کلود یونکر تمام امکانات را خواهد سنجید و همچنین از اعضای اتحادیه اروپا خواهد خواست تا نامزدهای زن برای کمیسیون جدید معرفی کنند. اگر راه حل لازم یافت نشود، ممکن است تشکیل تیم جدید به تعویق بیفتد. سران اتحادیه اروپا در پایان ماه اوت در بروکسل گرد هم خواهند آمد تا در مورد مقام‌های جدید این کمیسیون تصمیم بگیرند. اما هیچ یک تحمیل نظر از جانب دیگران را نمی‌پذیرند. شهروندان بروکسل همگی از انتخاب زنان در مقام کمیسر اتحادیه اروپا دفاع می‌کنند و می‌گویند تعداد زنان شایسته احراز این مقام به میزان مردان لایق است و در اقلیت قرار گرفتن آنها در کمیسیون منطقی نیست. در این میان مارتین شولتز رئیس پارلمان اروپا هشدار داده است که اگر درصد زنان در کمیسیون جدید کمتر از حد معقول باشد، پارلمان آن را تصویب نخواهد کرد. به مان آتلانتیک شمالی ناتو طرح جدیدی برای مقابله با هر گونه تهاجم نظامی روسیه به یک کشور عضو این پیمان ارائه کرد. ارتش آمریکا از طرح ناتو برای اینکه نیروهای آمریکایی و اروپایی بتوانند ظرف 48 ساعت به هر گونه تهاجم نظامی روسیه به اعضای ناتو واکنش نشان دهند حمایت می‌کند. این اقدام به مثابه کشتار جدی به روسیه و بیانگر نگرانی اساسی است که در آینده ناتو و آمریکا نمی توانند این تهدید را نادیده بگیرند که روسیه تصمیم بگیرد به آن سوی اوکراین و به سمت منطقه شرقی ناتو حرکت کند. معاون فرماندهی نظامی ناتو گفت نیروهای هوایی، زمینی و دریایی در آماده باش بالا خواهند بود. همه این اقدامات در واکنش به نزدیکی 15,000 نیروی روسی در فاصله بسیار نزدیکی از مرز اوکراین و همچنین ادامه انتقال تسلیحات سنگین به داخل این کشور می باشد. ناتو از جمله نیروهای آمریکایی حدود 30 روز فرصت دارند تا در مقابل یک تهدید واکنش نشان دهند. در صورتی که طرح ناتو نهایی شود، واکنش این نیروها به هر گونه تهدید روسیه تنها 48 ساعت طول می کشد. برای اجرای این طرح بخشی از فرماندهی نظامی در اروپا برای واکنش سریع اختصاص می‌یابد. کاری که اکنون آمریکا دارد می‌کند این است که اطلاعات این کشور به طور 24 ساعته مرز اوکراین را از زاویه هر گونه تحرک نظامی روسیه زیر نظر دارد. دوربین های پرنده خودکار یک تحول مهم در امر فیلم برداری مسابقات ورزشی. شرکتی در لتونی سیستم دوربین های پرنده ای ساخته است که می تواند بدون نیاز به کنترل از راه دور و به طور خودکار مسابقه را تعقیب کند. چنین دستگاهی امکانات جدیدی برای فیلم برداری از مسابقات ورزشی به وجود می آورد. این پهباد ارداگ یا سگ پرنده نام دارد و سازندگان آن می گویند اولین پهبادی است که بدون نیاز به کنترل از راه دور با حسگرهایش مسیر خود را تعیین می کند. اصلی که در ساخت ارداگ به کار رفته ساده است. ورزشکار حسگر مخصوص را به کلاه یا دست خود وصل می کند. ارداگ ورزشکار را هر جا که برود دنبال می کند و از او فیلم برداری می کند.
وزن این ارداد 1600 گرم است و می تواند 70 کیلومتر در ساعت سرعت داشته باشد. برای ثابت کردن کادر تصویر ژیروسکوپ به کار برده شده است و سازندگان ارداد می گویند برخلاف پهپادهای دیگر که مسیر از پیش تعیین شده دارند، ارداد می تواند بر اساس آن چه کاربر انجام می دهد خودش مسیر و ارتفاع پرواز خود را تعیین کند. فناوری‌های نوین دیگری در این سیستم به کار برده شده تا ارداد بتواند مسیرهای پرواز را یاد بگیرد و در حافظه ثبت کند تا به این ترتیب جهت‌یابی روی پیست مسابقه ساده‌تر شود. با خبری از شیوع گسترده بیماری مرگبار ابولا برنامه را دنبال می‌کنیم. پس از مرگ یک بیمار مبتلا به ویروس ابولا در نیجریه، مقام‌های این کشور اعلام کردند تدابیر ویژه‌ای اتخاذ کردند. اقدام‌های کنترلی در فرودگاه بین‌المللی لاگوس و در بیمارستان‌های این بزرگترین شهر غرب آفریقا اعمال شد. همزمان بانک جهانی اعلام کرد مبلغ 200 میلیون دلار کمک مالی برای مبارزه با این بیماری به کشورهای لیبریا، گینه و سیرالئون اختصاص می‌دهد. سازمان بهداشت جهانی گزارش داده است که آمار مبتلایان به بیماری ابولا به 1603 نفر رسیده است. شمار قربانیان نیز به 877 نفر رسیده است. بیش از 27,000 توریست روس پس از اعلام ورشکستگی یک شرکت مسافرتی در کشورهای مختلف بدون بلیت برگشت ماندند. توریست هایی که به زحمت به روسیه برگشتند از سختی شرایطشان حکایت می کنند. یکی از آنها در فرودگاه روسیه می گوید ما شانس داشتیم که در هتل ماندیم، بعضی تمام روز در فرودگاه بودند. دیگری می گوید ما مجبور شدیم از هتل برویم، یا باید پول می دادیم یا می رفتیم. شرکت لابیرن چهارمین آژانس مسافرتی است که از 3 هفته پیش با اعلام ورشکستگی مشتریانش را بلا تکلیف رها کرده. شرکت‌ها وضعیت بد اقتصادی را بهانه می‌کنند، ولی مدیر موقت آژانس فدرال توریسم روسیه معتقد است که با یک تقلب بزرگ روبروست و از وزارت کشور می‌خواهد این ماجرا را دنبال کند. تعداد زیادی از توریست‌های بلا تکلیف توسط 40 پرواز اضطراری به روسیه بازگشتند و بقیه هم منتظرند تا با اقدامات در نظر گرفته شده به کشورشان بازگردند. پتروواکوش در روز دوم رقابت‌های تور دوچرخه سواری لهستان سریع‌تر از رقبایش به خط پایان رسید و بزرگترین عنوان دوران حرفه‌ای خود را جشن گرفت. رکابزن 22 ساله چک از تیم اومگا فارما مسیر 226 کیلومتری مسابقه را با ثبت زمان 5 ساعت و 22 دقیقه و 57 ثانیه پشت سر گذاشت و پیروز این رقابت شد. تلویزیون الجزیره: شیخ عبدالعزیز آل شیخ مفتی عربستان سعودی بی‌عملی جامعه بین المللی در قبال کشتار مردم فلسطین در غزه را محکوم کرد. علمای دین و شیوخ عربستان خواستار لغو محاصره غزه توسط اسرائیل و باز شدن معابر مرزی شدند.